Okay, we are going to look at some dreams in the Old Testament. حالا می‌خوایم به چند تا از خواب‌هایی که در عهد عتیق هستن نگاه بکنیم. And we are going to look at one of the most famous people related to dreams. و به افرادی که خیلی معروف هستن برای خواب‌ها به اونها نگاه بکنیم. And it's Joseph. و یکی از اونها یوسف هستش. And in the life of Joseph we see 6 dreams. در زندگی یوسف ما می‌بینیم که نوشته شده 6 تا خواب مختلف هستش. He had 2. خودش 2 تا داشت. Pharaoh's servants had 2. اون خادمینی که توی زندان بودن 2 تا داشتن. And then Pharaoh had 2 dreams. و بعد فرعون بود که 2 تا خواب داشت. And we're just going to read them. و الان فقط می‌خوایم اونا رو بخونیم. And look at them. و بهشون نگاه کنیم. The first one is in Genesis chapter 37. اولی توی پیدایش 37 هستش. And it's in verse 6. در آیه 6. So he said to them, please hear this dream which I have dreamed. There we were binding sheaves in the field. Then behold, my sheaf arose, also stood upright, and indeed your sheaves stood all around and bowed down to my sheaf. Okay, پس پیدایش 37 6. و به دیشان گفت این خوابی که دیدم بشنوید. اینک ما در مزرعه بافه ها می‌بستیم که ناگاه بافه من برپا شده بایستاد و بافه های شما گرد آمده به بافه من سجده کردند. Okay. So this dream این خواب is not a difficult dream. خواب خیلی مشکلی نیست که بخوایم بفهمیم چی هستش. His brothers understood it. یعنی برادراش سریع فهمیدن که معنی خواب چیه. They became angry. و خیلی عصبانی شدن از دستش. And they said in verse 8. و در آیه 8 بهش گفتن. And his brothers said to him, shall you indeed reign over us, or shall you indeed have dominion over us? So they hated him even more. بهش گفتن که آیا به راستی بر ما پادشاهی خواهی کرد و آیا حقیقتا بر ما فرمان خواهی راند؟ پس به سبب خوابها و سخنانش از او بیشتر نفرت داشتند. Now some good advice. حالا یک توصیه خوب بکنم بهتون. If God gives you a dream, اگه خدا به شما یک خوابی میده that you're going to be a leader of a group, که در واقع شما رهبر یک گروهی میشید، don't go tell anybody. نرو به کسی نگو. Don't say, God told me I'm going to be a leader of you. نرو به مردم یا دور اطرافت بگو که خدا به من گفته که من رهبر شما میشم. Most people don't like it. خیلی از افراد اینو دوست ندارن. Okay. But here we see a simple dream. ولی اینجا ما یک خواب خیلی ساده میبینیم. The sheaves represent the people. که اون گوسفندها در واقع مردم رو نمایانگر مردم هستن. The sheaf of the brothers bow down. نه چیز نه، اون دسته های گندم و اون دسته های گندمی که در واقع تعظیم میکردن بهش. And Joseph's sheaf stands up. ولی در واقع مال برادرش تعظیم کردن، مال یوسف سرپا وایستاده بود. It's a simple dream. خیلی در واقع خواب ساده‌ای هستش. It's easy to understand. خیلی راحت میشه متوجه شد معنیش چیه. Now in the next dream, در خواب بعدی in verse 9, در آیه 9 it says, then he dreamed still another dream and told it to his brothers and said, look, I've dreamed another dream, and this time the sun, moon, and the 11 stars bowed down to me. So he told it to his father and brothers, and his father rebuked him and said, what is this dream you have dreamed? Shall your mother and I and your brothers indeed come and bow down to the earth before you? And his brother envied him, but his father kept the matter in mind. آنگاه یوسف خوابی دیگر دید و آن را برای برادرانش بازگو کرده گفت اینک خوابی دیگر دیدم، هان خورشید و ماه و 11 ستاره در برابر من تعظیم می‌کردند. اما چون آن را برای پدر و برای برادران خود بازگفت، پدرش او را توبیخ کرد و گفت این چه خوابی است که دیده ای؟ آیا به راستی مادرت و من و برادرانت آمده در برابرت تعظیم خواهیم کرد؟ و برادرانش بر او حسد ورزیدند، ولی پدرش آن امر را به خاطر سپرد. Okay. Now these are dreams of calling. اینا در واقع خواب‌های خواندگی هست. Okay, God will give us dreams about what we are called to do. خدا به ما در خوابمون میتونه به ما بگه که برای چه چیزی ما رو خونده. You dream that you are catching fish. ممکنه مثلا شما خواب ببینید که دارید یک ماهی میگیرید. Because God has called you to be an evangelist. به خاطر اینکه خدا میخواد شما یه مبشر باشین. You dream that you are with a flock of sheep. ممکنه خواب ببینید که دارید یک گله گوسفند رو شبانی میکنید. Because God has called you to be a pastor. به خاطر اینکه خدا میخواد شما شبان یک کلیسا یا یک گروهی باشید.
You dream that you are flying. توی خواب می‌بینید که دارید پرواز می‌کنید. Okay. Flying is normally an indication that you're called to something about moving in the spirit, the prophetic realm. معمولاً پرواز کردن در خواب به این معنی هستش که خدا شما رو خونده که در واقع توی یک قسمت روحانی نبوتی عمل بکنین. So there are different kinds of dreams. خواب‌های متفاوتی داریم. But they have to do with the person's calling. که میتونه نشانگر خواندگی اون شخص باشه. And what God wants you to do, اون چیزی که خدا از شما میخواد انجام بدین، He wants you to start thinking like that. میخواد که در مثل اون چیزی که شما در خواب میبینید، اون خواندگی رو که به شما نشون میده، مثل اون فکر بکنین. Not to tell anybody. نه اینکه برید به دور همه بگید که اوکی من یه همچین خواندگی دارم. But He wants you to see yourself the way He sees you. در واقع میخواد شما خودتون رو طوری ببینید که اون شما رو همونطور میبینه. Now in Psalm 105 در مزامیر 105 and verse 19, آیه 19 it says, until that time that His word came to pass, the word of the Lord tested him. اوکی. تا زمانی که سخن او واقع گردید و کلام خداوند درستی او را ثابت کرد. And then 20 as well or no? No. Okay. Okay, so it's speaking about Joseph. اینجا در مورد یوسف داره صحبت And میکنه. it says, until the word came to pass, پس میگه تا زمانی که سخن او واقع گردید، it tested him. در واقع خداوند درستی اونو میگه ثابت کرد بهش. And it's the same with us. و این هم برای ما همینطور هست. When God speaks a word to us وقتی خدا با ما کلامی رو صحبت میکنه about our calling, در مورد خواندگی ما، that word will challenge us and test us. اون کلامی که در واقع میگیریم یه جورایی هم ما رو تست میکنه و یه خورده ما رو در واقع چالش به چالش میکشه. When will it challenge and test us? When؟ When? چه زمانی ما رو در واقع چالش میکنه؟ When the circumstances say the exact opposite. موقعی که تمام موقعیت اطراف ما بعد از شنیدن اون وعده یا بعد از شنیدن اون خواندگی، همه موقعیت ما برعکس اون چیزی که شنیدیم میشه. Joseph dreamed he was to be a leader. یوسف در واقع خواب دیده بود که رهبر میشه. And they threw him into the well and sold him as a slave. و انداختنش توی چاه و به عنوان برده فروختنش. Then he came into prison. و بعد اومد تو زندان. And it looked like the word was not going to happen. و به نظر می‌رسید که اصلا اون چیزی که در واقع توی خواب دیده بود هیچ وقت اتفاق نمیخواد بیفته. And it's difficult to have a word that says one thing. خیلی مشکله که تو یک کلامی داشته باشی که مثلا به شما مثلا یه چیز دیگه بگه. When your circumstances say the opposite. ولی مثلا موقعیت اطراف شما دقیقاً برعکس اون چیزی که شما شنیدی اتفاق بیفته. And it will test you و در واقع شما رو آزمایش میکنه to what you really believe. که واقعاً چی رو باور میکنی تو اون Will لحظه I تو believe what موقعیت. God has told me? آیا به اون کلامی که خدا به شما گفته باور میکنین؟ Or will I believe my circumstances? یعنی که به اون واقعیتی که در دور و اطراف من هست اونو میخوام باور So بکنم. sometimes a word from God like that creates an inner conflict. بعضی اوقات که کلامی همچین کلامی از طرف خدا در درون ما یک جنگی شروع میکنه. There are moments when it's hard to believe. یک زمانهایی هستش که خیلی سخت میشه باور کردن اون کلامی که از خدا گرفتیم. But we should hold on to the dreams and the words that God has given us. ولی باید به اون کلامی که خدا به ما گفته باور کنیم و اون رو نگه داریم. Because it's like a seed that will grow up and produce what God has said. چون مثل دانه‌ای میمونه که در ما کاشته شده و در ما رشد میکنه تا به اون درجه‌ای که خدا میخواد برسه در واقع برسه. Now the next dream, حالا خواب بعدی we find when Joseph is in prison. یوسف رو میبینیم که موقعی که در زندان هستش. And it's in Genesis chapter 40. و در پیدایش باب 40 هست. Okay. And we start with Genesis 40 verse 8. از آیه 8 شروع میکنیم. It says, and they said to him, we each have had a dream and there's no interpreter. So Joseph said to them, do not the interpretations belong to God. Tell them to me, please. بعد اینجا میگه پاسخ دادن که خوابی دیده ایم ولی کسی نیست که آن را تعبیر کند. پس یوسف به ایشان گفت مگر تعبیرها از آن خدا نیست. خوابتان را به من بازگویید. Okay. So that's the thing we have seen before. و این چیزی است که ما قبلا دیدیم.
Revelation is given by God, مکاشفه از طرف خدا میاد، but he uses people. ولی افرادی مثل ما رو استفاده میکنه. God gives interpretations to us, خدا تعبیر رو به ما میده، but still mental activity is involved. ولی هنوز هم در واقع اون چیزای ذهنی احتیاجی که انجام بشه. God wants us to reflect and think, خدا میخواد که در واقع ما در موردش تفکر کنیم. but God will give us a clue that solves the riddle. خدا در واقع سرنخ معما رو به ما میده. God will show us where to look. به ما میگه که از کجا، از کدوم زاویه نگاه بکنیم. Sometimes a dream is like a ball of twine, of string. اوکی. بعضی اوقات خواب مثل یک این کاموایی که پیچیده شده هستش دور هم. And if you want to roll it out, و اگه میخوای بازش بکنی، you need to find the end. باید اول اون تهش رو پیدا بکنی. And you turn it around, where's the end, where's the end? و باید بپیچونیش تا اون سرنخ رو پیدا بکنی. And sometimes it's put in under the other strings. بعضی اوقات اینجوری گذاشته شده توی داخل این توپ کاموایی. And you can't see it. و نمیتونی اینجوری با نگاه کردنت ببینیش. But God gives you the clue. ولی خدا اون سرنخ رو به شما میده. God gives you the end. اون سرش رو به شما نشون میده. And once you have the end, it's easy to roll it وقتی out. که اون رو پیدا بکنی، سرنخ رو که پیدا بکنی، راحت‌تر میتونی کاموا رو باز بکنی. It's the same. You have a dream. هم دقیقاً هم تو برای خوابم همینطوری است. شما یه خوابی داری And God gives you one element. و خدا به شما یک چیز جزئی رو توی اون خواب از اون خواب برای شما باز میکنه. This means that. که این به این معنی هستش. If this means that, then that means that, and that means بعد یه that. دفعه این برای ما باز میشه که اگه این پس این معنی رو داره، پس اینم میتونه این معنی رو داشته باشه و بقیه خواب برامون تعبیر میشه. And it's easy to solve it. و آسان‌تر میشه که بتونیم در واقع اون معما رو حل بکنیم. Okay, so let's look at the baker's dream first. پس بذار به خواب اون نونوا. It says, then the chief butler told his dream to Joseph and said to him, behold, in my dream, What verse? Verse 9, a vine was before me, and in the vine there were 3 branches, and it was though it budded, its blossoms shoot forth, and its clusters brought forth ripe grapes. Then Pharaoh's cup was in my hand, and I took the grapes and pressed them into Pharaoh's cup, and placed the cup in Pharaoh's hand. And Joseph said to him, this is in the interpretation of it, the 3 branches of 3 days. Now within 3 days Pharaoh will lift up your head and restore you to your place, and according to the former manner when you were his butler. خب پس این خواب ساقی است. میگه آنگاه رئیس ساقیان خواب خود را برای یوسف بیان کرده، گفت در خواب تاکی در برابر من بود و آن تاک 3 شاخه داشت که جوانه زدند و شکوفه آوردند و خوشه هایشان انگور رسیده به بار آورد. جام فرعون در دستم بود و انگورها را چیدم و در جام فرعون فشردم و جام را در دست او نهادم. یوسف به او گفت تعبیر خواب این است: 3 شاخه 3 روز است. پس از 3 روز فرعون سر تو را بر خواهد افراشت و تو را به مقام پیشینت باز خواهد گمرد و تو جام فرعون را همچون زمانی که ساقی او بودی در دست وی خواهی نهاد. فقط زمانی که برای تو نیکو شد مرا به یاد آور. Okay. So let's see, how did Joseph get this interpretation? حالا ببینیم که یوسف چجوری این خواب رو تعبیر کرد. Okay. Because we need to start to see the divine logic. باید ببینیم که اون در واقع منطق روحانی اینجا چیه. If you can see how to get from the dream to the interpretation, or the parable to the interpretation, اگه بتونیم از طریق تمثیلی بخوایم به تعبیر برسیم، if you can see how it makes sense, اگه بتونیم ببینیم که چجوری میتونه معنی دار بشه این خواب، you will be more likely to be able to interpret your own dreams. خیلی راحت‌تر میتونید موقع خواب‌های خودتون رو هم تعبیر بکنید. Because you're starting to think like God is thinking. به خاطر اینکه اون موقع شما دارین طوری فکر میکنید که خدا فکر میکنه. Okay. First of all, is this dream good or bad? قبل از هر چیزی، آیا این خواب خوبه یا خواب بدیه؟ It's obvious it's good. خیلی واضح است که یک خواب خوبیه. The vine blossoms, it gives forth fruit. آره اون در واقع تاک. اون تاک در واقع میگه شکوفه میزنه و در واقع انگور میاره. Now the man puts a cup into Pharaoh's hand. و بعد اون شخص در واقع داره اون جام رو به فرعون میده. Okay. Now that was his job. وظیفه‌ش این بود، یعنی کارش این بود.
So we can see that it means he will get his job back. یه جورایی میتونیم متوجه بشیم که این نشونگر اینه که این بالاخره اون کار قبلیشو به دست میاره. Now how does he get the 3 days? حالا اون 3 روز رو از کجا در آورد؟ 3 branches, 3 days. 3 تا شاخه بودن، 3 تا شاخه رو گفت 3 روز. But how do you know that 3 is 3 days and not 3 years? از کجا میتونی تشخیص بدی که اون 3 مثلا 3 روز یا 3 سال شد باشه؟ شاخه بودن. He says because they were branches. Okay, why would you say that? مثلا تنه نیست، شاخه است. It's not a big branch, like it's 3 small branches. Okay, small. So that could give us an idea. اون میتونه یک در واقع ایده‌ای به ما But بده. why not 3 months and 3 weeks? پس چرا مثلا نگیم 3 هفته یا 3 ماه؟ There is a little detail. یه خورده یه چیز جزئی توش وجود داره. It says that 3 days later it was Pharaoh's birthday. به خاطر اینکه 3 روز بعد تولد فرعون بود. Joseph knew that. و یوسف اینو میدونست. In 3 days it's Pharaoh's birthday, 3 branches. That makes sense. چون یوسف میدونست که 3 روز بعد تولد فرعون هستش، اون موقع براش معنی داد که اوکی پس اگه این 3 شاخه هستش پس معنیش همون 3 روزه که در واقع به تولد فرعون میرسه. Okay, so that there was revelation در واقع اونجا یک مکاشفه وجود داشت mixed with analysis, divine analysis. با یک در واقع همون فارسی دیگه آنالیز شدن. آره، یه تجزیه تحلیل روحانی. We need to learn to use godly wisdom, godly logic. باید یاد بگیریم که بتونیم در واقع منطق خدایی یا الهی رو استفاده بکنیم. And that thing we find in the Bible. و این چیزی است که در کتاب مقدس می‌بینیم. Okay, the next dream. و خواب بعدی It says in verse 16. در آیه 16 When the chief baker saw that the interpretation was good, he said to Joseph, "Also was in my dream, and there were 3 white baskets on my head. In the uppermost basket were all kind of baked goods for Pharaoh, and the birds ate them out of the baskets on my head." So Joseph answered and said, "This is the interpretation of it. The 3 baskets are 3 days. Within 3 days Pharaoh will lift off your head from you and hang you on a tree, and the birds will eat your flesh from you." پس میگه چون رئیس نانوایان دید که تعبیر نیکو بود، به وی گفت من نیز خوابی دیدم که اینک 3 سبد نان بر سرم قرار داشت. سبد بالایی پر از هر گونه خوراک پخته برای فرعون بود، ولی پرندگان آن را از سبدی که بر سر من بود می‌خوردند. یوسف گفت تعبیر خواب این است: 3 سبد 3 روز است. پس از 3 روز فرعون سر تو را از تنت برخواهد افراشت و تو را بر دار خواهد آویخت و پرندگان گوشت تن تو را خواهند خورد. Okay, now if we look at the obvious first, is it a good dream or a bad dream? آیا این یک خواب خوب هست یا بد هست؟ It's bad. And the birds are not supposed to take the bread. به خاطر اینکه پرنده ها نباید از اون نون می‌خوردن. Unless you go to feed birds. یا اینکه مثلا خودت بری بهشون غذا بدی یا اون نون رو بهشون بدی. Unless you go to feed ducks for fun or something. یا اینکه خود شخصا بخوای بری به حیونا در واقع دون بدی یا غذا بدی. But the birds stealing the bread is a bad thing. ولی وقتی پرنده ها میان یک چیزی رو از تو سبد میدزدن، این چیز خوبی نیست. Now in different cultures there is a connection between bread and flesh. در فرهنگ‌های مختلف یک رابطه‌ای بین در واقع نون و جسم هستش. But here is the revelation. حالا اینجا میگه مکاشفه هستش. Joseph knows specifically یوسف دقیقاً میدونه how this man is going to be executed. که چطور این شخص در واقع کشته میشه. He says he will lift off your head. میگه سر تو میکنه. Because it was of the top basket. It was on the head. به خاطر اینکه اون سبد بالایی بود که سرش 3 basket, 3 days. 3 تا بسکت، 3 تا در واقع سبد بودن که نشانگر 3 روز Now بود. we notice 2 dreams that have a repetitive element. ما می‌دونیم که تو هر 2 تا خواب این 2 شخص یک چیزی بود که تکرار شده. Okay, 3 branches, 3 baskets. 3 تا شاخه بود تو یکی خواب، تو یکی خواب 3 تا سبد بود. Okay, and one is good, one is bad. They're like opposite dreams. اما یه دونش خوب بود، یه دونش بد بود. در مخالف هم دیگه بودن. And so we can see the logic of the interpretation. پس اینجا میتونیم منطق تعبیر این خواب‌ها رو ببینیم. But there is also something very prophetic in this.
ولی یک چیز نبوتی هم اینجا وجود داشت. We have the bread and we have the wine. ما هم نون رو داریم در خواب و هم شراب رو داریم. Who else gave us bread and wine? چه کس دیگه ای بود که به ما نون و شراب رو گفت؟ Jesus. عیسی. Okay? Jesus, like the baker, was hung on a tree. عیسی مثل همون نونوا بر روی صلیب مصلوب شد. And Jesus, like the cupbearer, went before the Father and presented his own blood. و همینطور مثل همون در واقع جام شراب مسیح به حضور پدر رفت و خودش رو سپرد. And we, like the birds, came to eat the flesh of Jesus and received life through that. And We, like the birds. و ما مثل اون پرنده ها اومدیم از جسم مسیح خوردیم تا بتونیم اون حیات رو دریافت بکنیم. Jesus said that if we eat his flesh and drink his blood, و مسیح گفت که اگه جسم من و بدن من رو بخورید و خون من بنوشید، we will have eternal life. ما میتونیم حیات ابدی داشته باشیم. The whole life of Joseph is a prophecy about Jesus. تمام زندگی یوسف در واقع یک نبوتی هست برای زندگی مسیح. He was not recognized by his brothers, از طرف برادران خودش شناخته نشد یوسف، as Jesus was not recognized by his people. همینطور که مسیح شناخته نشد یا تحویل گرفته نشد از طریق افراد و اطرافیان خودش. But he became the savior of the whole world. ولی در نهایت منجی تمامی عالم شد. How was the time? Okay, let's look at the last dreams. خب حالا به اون خواب آخر نگاه بکنیم. Okay, in chapter 41, در باب 41 okay, it says, Then it came to pass after the end of 2 full years that the Pharaoh had a dream, and behold, he stood by the river. Suddenly there came out of the river 7 cows, looking fine and fat, and they fed in the meadow. Then behold, 7 other cows, and came up after them out of the river, ugly and gaunt, and stood by the other cows on the bank of the river. And the ugly and gaunt cows ate up the 7 fine-looking and fat cows, so Pharaoh awoke. پس از سپری شدن 2 سال فرعون در خوابی دید که بر لب رود نیل ایستاده است و اینک 7 گاو زیبا و فربه از رود بیرون آمدند و در نیزارها به چرا مشغول شدند. سپس 7 گاو دیگر که زشت و لاغر بودند از نیل بیرون آمدند و کنار گاوهای پیشین بر لب رودخانه ایستادند و آن گاوهای زشت و لاغر گاوهای زیبا و فربه را خوردند. آنگاه فرعون بیدار شد. He slept and dreamed a second time, and suddenly 7 heads of grain came up on one stalk, plump and good. Then 7 thin heads, blighted by the east wind, sprang up after them. And the 7 thin heads devoured the 7 plump and full heads. So Pharaoh awoke, and indeed it was a dream. و دوباره به خواب رفت و بار دیگر در خواب دید که 7 خوشه گندم سالم و خوب بر ساقه می رویدند. سپس 7 خوشه دیگر رویید که لاغر و از باد شرقی خشکیده بود و آن 7 خوشه لاغر 7 خوشه سالم و پر را بلعیدند. آنگاه فرعون بیدار شد و دریافت که خواب دیده است. Okay, so we have 2 dreams. خب اینجا ما 2 تا خواب داریم. What do the dream have in common? این خواب‌ها با هم دیگه چه چیز مشترکی دارن؟ 7. 7. Okay, 7 fat, abundant things. 7 چیز بزرگ و خوب و به فراوانی. And then 7 skinny opposite. بعد 7 تا چیز لاغر و در واقع ضد بر اون یکی ها. Okay, and then the skinny cows eat the other cows. حالا اون گاوهای لاغر گاوهای چاق رو میخورن. Okay, so we see 2 dreams that express the same. پس اینجا 2 تا خواب متفاوت داریم که در واقع دارن یک چیز رو میگن. Okay, when we get several dreams in one night, وقتی ما چند تا خواب تو یک شب میبینیم، it's either a reaffirmation of the same thing, یا داره همون تاکید میکنه رو همون خوابی که اول دیدیم، or it can also be a series, یا اینکه میتونه در واقع مثل یک سریال چند قسمتی باشه. like a TV series. مثل همون سریال چند قسمتی. God gives you part 1, خدا به شما قسمت اول رو میده، part 2, بعد قسمت دوم، part 3. قسمت سوم. Okay,
So you need to see if it's a development or it's a repetition with different images. اوکی. حالا با شما تشخیص بده ببینید که اینها در واقع داره یه چیز ادامه دار هستش یا اینکه در واقع همون خواب اول داره به طرق دیگه‌ای تکرار میشه. Okay, so we can see that if dreams are connected. اگه ببینیم که خواب همون به هم دیگه در واقع ربط داره و متصل هست. Like the dream the brother told us with the hand. مثل اون خوابی که اون برادرمون گفتن که Told about دست several داشت. dreams and events that all involved a hand. چند تا خواب بود که همش مربوط به دست بود. And the hand showed us that they were connected. و اون دست در واقع توی خواب به ما نشون داد که اینها به هم دیگه ربط دارن. Here the number 7 and fat shows us that they're connected, that they're the same اینجا thing. توی این خواب‌ها اون شماره 7 و اون چاق بودن و پر بودن در واقع یه چیز مشترک هست. Okay, in verse 28 Joseph says, و توی آیه 28 یوسف میگه it says, this is the thing which I have spoken to Pharaoh. God has shown Pharaoh what he is to do. Indeed, 7 years of great plenty will come throughout all of Egypt, but after them 7 years of famine will arise, and the plenty will be forgotten in the land of Egypt, and the famine will deplete the land. So the plenty will not be known in the land because of the famine. اوکی پس از آیه 29 میگه اینک 7 سال فراوانی بسیار در سرتاسر زمین مصر میآید ولی پس از آن 7 سال قحطی پدید خواهد آمد و همه فراوانی در سرزمین مصر فراموش خواهد شد و قحطی این سرزمین را تباه خواهد کرد و فراوانی در آن معلوم نخواهد بود به سبب قحطی که پس از آن خواهد آمد زیرا که بسیار سخت خواهد بود و تکرار خواب فرعون بدین معناست. Okay, so we can see the skinny cows ate the fat cow. پس اینجا می‌بینیم که گاوهای لاغر گاوهای چاق رو می‌خورن. Nothing was left. چیزی نمونده بود دیگه اونجا. The famine will eat the abundance. یعنی اون قحطی میاد اون برکت و اون فراوانی رو از بین میبره. 7 cannot be 7 like months or something. اون 7 نمیتونه نشانگر 7 ماه باشه. Because a harvest is over a year. به خاطر اینکه در واقع فصل محصول برداشت فصل برداشت 7 months A harvest cycle runs a whole year. آره به خاطر اینکه در واقع برای برداشت محصول باید 1 سال وایستی یعنی میکاری منتظر میمونی تا رشد بکنی تا بخوای محصول رو برداشت بکنی تقریبا 1 سال میگذره. So we have to be talking about years. پس حتما اینجا اون شماره 7 نشانگر سال هست. Okay, so you can start to see the logic of how the dreams are interpreted. پس میتونید اینجا ببینید که دیگه منطقی توی تعبیر خواب وجود داره. And if you can see it through the whole Bible, اگه بتونید در تمامی کتاب مقدس این رو ببینید. somewhere it's easier to see than others. بعضیا some places it's easier to see than تو others. بعضی قسمت‌ها خیلی آسان‌تره که ببینید معنی و تعبیرش چیه. But the more you can follow the logic in the Bible, ولی هر چقدر بتونید بیشتر اون منطق در واقع کتاب مقدسی رو دنبال بکنید، the more you can follow the logic in what God speaks to you. خیلی بیشتر میتونید اون منطقی که در واقع خدا باهاتون صحبت میکنه رو درک کنید.